به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترین یا لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم. به یوتیوب چنل من خیلی خوش اومدی. بحث امروزمون در رابطه با فراق و جدایی از شعله دوقلو، انرژی های جدید و احساساتی که تک تک شما عزیزان دارید تجربه میکنید. تا انتهای ویدیو با من باشید. خب عزیزای دلم، اول اینکه زمانی که هر شخصی که در مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو هست تو موقعیت جدایی قرار میگیره، به خاطر اینکه انگار نیمی از وجود خودش رو از دست داده، میتونه دردناک ترین لحظه ها رو تجربه کنه. روزهای خیلی سختی رو قطعاً میگذرونه و من با تمام وجود، با بند وجودم شما رو درک میکنم. اما چیزی که هست، شاید بعضی از عزیزانی که الان به تازگی وارد مرحله جدایی شدن و یا اینکه عزیزان دلی که حدود 1 سال 2 سال توی موقعیت و شرایط جدایی قرار دارن و هنوز خیلی بیتاب برگشت جفت روحیشون یا شعله دوقلوشون هستن، پیش خودشون بگن خب به زبان خیلی راحته که تو بخوای مثلا این شرایط رو بپذیری، این دلتنگی ها رو بپذیری، عذاب نکشی، درد نکشی و یا خیلی از تجربه های دیگر رو نداشته باشی. ببینید، من خودم کسی هستم که دقیقاً نزدیک به 3 سال و نیم، حدوداً 3 سال و نیمه که توی همین موقعیت و شرایط هستم و یک زندگی رو از دست دادم، چون که به هر حال با هم زندگی میکردیم. وارد جزئیات نمیشم. عزیزای دلی که ویدیوهای قبلی رو دیدن در جریان این مسائل هستن. اگر دوست دارید میتونید ویدئویی که مربوط به من و جدایی شعله دوقلوم هست رو ببینید. تگ میکنم اون عزیز دلی که ندیده میتونه اون ویدیو رو ببینه. اما برگردیم به بحثمون. پس اگر رویا اینجا نشسته و داره در رابطه با موضوعی صحبت میکنه، همیشه گفتم چون که خودم رو مسئول میدونم در برابر هر گونه صحبتی که میکنم و هر اطلاعاتی که به شما میدم، به خاطر همین سعی میکنم اطلاعات کاملا درست بدم. اگر حتی چیزی هست یاد بگیرم، آموزش ببینم و با اطلاعات کامل، با آگاهی که کسب کردم، بیام ویدیو ضبط کنم و اونو در اختیار شما عزیزان قرار بدم و هر تجربه‌ای که خودم داشتم و ازش نتیجه گرفتم با جان و دل در اختیار شما عزیزان قرار بدم، چون هر نوری که توی این دنیا روشن میشه قطعا دنیامون قشنگتر و نورانی‌تر میشه. پس چقدر خوبه که ببینم زندگی تک تک شما عزیزان نورانی و قشنگتر شده. عزیزای دلم، زمانی که تو مرحله جدایی هستید با همه سختی هایی که دارید، اما باید یک کار بکنید. لطفاً حتما روی متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه الهی درونتون قدرتمند کار کنید. این چالش رو من شروع کردم. این ویدیو در مابین همین چالش به اشتراک گذاشته میشه. از ابتدای چالش رو، تمرینات رو شروع کنید. من خودم شروع کردم و میدونم که خیلی بهمون کمک میکنه، خیلی بهمون کمک میکنه. به خصوص نمیدونم متوجه شدید یا نه، گفتم انرژی ها. در رابطه با انرژی ها گفتم انرژی فروردین برای من خیلی سنگین و سخت بود و احساس میکنم این انرژی جمعی بود. هر کدومتون اگر این فروردین رو اینجوری گذروندید حتما برام بنویسید. تو نقطه‌ای بودم که اصلا کاملا در این حال که رها بودم، در عین حال که به نقطه‌ای رسیده بودم که اصلا دیگه برام مهم نبود، فقط مهم هدفهام بود. انرژی مذکرم بالا بود، ولی خشم رو داشتم، ناراحتی رو داشتم، عصبی شدن رو داشتم. از بعد از ظهر به اونور خیلی اذیت می شدم. انگار شنیدن صداها، هر صدای کوچیکی آزارم میداد، مثل یه مته روی سرم بود. توی یک سری از جمع‌ها اگر قرار می گرفتم و رفتارهایی رو می دیدم که خب به هر حال درگیری زیاد دنیوی رو توش میدیدم. نمیگم من خودم اینجوری نیستم اصلا، نه مدعی آگاهی هستم، نه مدعی چیزی هستم که بخوام بر حسب منیت با شما صحبت کنم، اما اینو دارم بهتون میگم. به هر حال یک سری چیزها آزارم میداد
و فروردین رو گذروندم، وارد اردیبهشت که شدیم انگار کل انرژی ها عوض شد. اگر به خاطر داشته باشید عزیزای دلی که همراه و رفیق و همدم های روحی من که همه ویدیوهای منو دنبال میکنن و مدام هم دارن برام کامنت میذارن که با همه وجودم میگم شکر حضورتون که آرزو میکنم که زیباترین و بهترین ها براتون اتفاق بیفته. این عزیزان میدونن که من از تابستون پارسال اعلام کردم که داره انرژی ها تغییر میکنه، از اون حالت های انتظار کشیدن ها و رها نکردن دارم میام بیرون و هی رفته رفته هر ماه که گذشت رهاتر، آزادتر، اما پاکسازی ها رو حس می کردم، برونریزی ها رو حس می کردم، همه این انرژی ها رو داشتم و حتی اینکه دنبال هدف هام باشم، اینکه هدف هام برام مهمتر باشه و خیلی چیزهای دیگه که با شما عزیزان دل به اشتراک گذاشتم و حتی بارها گفتم به تک تک عزیزای دل که ممکنه خیلی هاتون به این نقطه رسیده باشید که بگید من شعله‌مو دیگه نمیخوام، حتی برگرده نمیخوام و من یکی از همونا بودم خودمم. این انرژی جمعی بود و خیلی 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 برای من جالب بود که من به این نقطه رسیده بودم. بعد اما خودم میدونستم و حس میکردم و شهود قلبیم به هم میگفت رویا اینا همش دست کائناته. همین که تو پذیرفتی، همین که تو تسلیم شدی، همین که با همه وجود گفتی به زمانبندی الهی من اعتماد دارم و خدایا تو ببر جلو، من دخالت نمی کنم. الان دیگه داره برات خودش همه کارا رو انجام میده. اینکه مدام تاکید میکنم این کارو بکنید چون با بند وجودم تجربه کردم و فهمیدم زمانی که واقعا تسلیم میشی چنان اتفاقات عجیبی توی زندگی درونه توی قلبت برات میفته که خودت باورت نمیشه. و من رویا تا همین اردیبهشت این شرایط رو داشتم و روز به روز رهاتر بودم. اما حالا یه سوال ازتون دارم. این اردیبهشت رو چجور شروع کردید؟ چه تغییراتی حس کردید؟ چه اتفاقاتی داره براتون میفته؟ من احساس میکنم هر چیزی که پیش اومد داره برمیگرده. اول چیزی که حس میکنم اینه که مذکرهای الهی درگیر یک سری برونریزی‌های شدید شدن، درگیر یک سری حتی کارماسوزی‌ها هستن و از طرفی درگیر خاطراتی که عین روز براشون داره زنده میشه. هر خاطره‌ای که با شما دارن. اگر کسی با مذکرش وارد رابطه شده و از مذکر الهیش داره چنین چیزی رو میشنوه حتما برام بنویسید یا میتونید سوال کنید که ببینید آیا این حسا رو دارن. حتی اگر ازتون فاصله بگیرن و دورشن این چنین حسایی رو میتونن داشته باشن. و اما مؤنث‌های الهی عزیز، مؤنث‌های الهی عزیز دقیقاً توی این روزها ممکن همه خاطرات عین روز براشون روشن بشه، اصلا حس کنن صدای مذکر الهی، زمزمه های صداشو، خندش رو، حرفهاش رو، نجواهایی رو توی گوششون احساس کنن و همه اینو از مذکر باشه. میخوام بدونم حتی که آیا این اتفاقات جمعی هست. بنویسید اگر دارید تجربهش میکنید و با عزیزانتون به اشتراک بذارید. از طرف دیگه حتی ممکنه یک سری نشانه ها ببینید. من توی ویدئویی که گذاشتم در رابطه با همین آپدیت انرژی ماه می 2025 یکی از چیزهایی که گفتم عدد 111 عدد 6999 و گفتم که اگر این اعداد رو میبینید اصلا خیلی دقت داشته باشید چه اعدادی رو میبینید. اعداد نشانه شعله های دوقلو، هر کدوم این اعداد رو دارید میبینید دقت کنید به این اعداد و حواستون باشه. یه چیز دیگه ای که برام خیلی خیلی جالب بوده همیشه گفتم و باز هم بهتون میگم، تماما شمایید، قدرت شمایید، ذهن شما، افکار شما، باور قلبی شما همه مسیر زندگی شما رو تغییر میده. اگر باور داشته باشی که اون شخص برمیگرده شعلته، حتما این اتفاق میفته. و اگر تحت تاثیر حتی یک ویدئویی که بخواد ناامیدت کنه باورت تغییر کنه، طبق همون باور نتیجه میگیری. پس عزیزای دلم مراقب ورودی هاتون باشید. من میدونم هستن عزیزان دلی که فکر میکنن همدم روحیشون شعله دوقلوشون هست، اما در واقع همون همدم روحیشونه، ولی خب عاشقشن،
دوستش دارن و دلشون میخواد اصلا این وصال براشون ایجاد بشه با همدم روحیشون. و توی ویدیوهام گفتم، ویدیوهای تفاوت همدم روحی و شعله دوقلو، گفتم حتی رابطه با همدم روحی گاهی وقتها میتونه دلچسبتر و قشنگتر باشه، اما رابطه بین شعله های دوقلو یه چیزیه که عمیق و عمقیه. یعنی زمانی که شما حتی وارد یک رابطه با شخص دیگه ای بشی، همیشه یک چیزی توی قلبت زمزمه میشه: قلبم نیست. و حسش کردم با همه وجود. و زمانی که شما این احساس رو دارید و این حس رو دارید تجربه میکنید، دقیقاً داره بهتون میگه که اون شعلته، اونی که آینه شد. اما عزیزای دلم، همیشه گفتم شعله شما خیلی امتیازهای بالا توی رابطه با شما داشته. من نمیگم یک سری ایرادها ممکنه داشته باشه، خب، اما یک سری چیزها هست که اصلا مربوط به مثلا اون احساس درونتونه که کاملا حسش میکنید، کاملا با تمام وجود درکش میکنید. شعله شما رو اومده بوده بالا بکشه، شعله شما رو باور داره، شعله دوقلوی شما زمانی که با شما بوده به شما بها میداده. خب مثلا عزیزایی هستن که فکر میکنن کارمیکشون شعله شونه، یا مثلا میگن شعله میتونه بی احترامی کنه، این کارو بکنه اون کارو بکنه و خیلی رفتارهای بد بکنه. ببینید، من نمیتونم بگم این شخص شعله است، بیشتر شبیه کارمیکه، چون اون تویی. اگر تو این رفتارها رو داری با خودت، خب پس من میتونم بگم آره، شعله تو هم میتونه این کار رو داشته باشه، که اون برمیگرده به همون ارتعاش ها و فرکانس های درونی خودت که طبق اون ارتعاش ها و فرکانس های درونت تو جذب کردی حتی اون رفتارهای اشتباه رو از شعلت. پس برای این که بخواین تصمیم بگیرین و نتیجه گیری داشته باشین روی اینکه شخص شعله شماست، با دقت و به قلبتون گوش کنید. هیچ کس نمیتونه به قطع بگه شخص شعله شما هست یا نه الا خودتون. پس اگر عزیز دلی جایی از من سوال میکنه رویا این نشونه ها رو داره، آیا میتونه شعله من باشه؟ من میگم خب نشونه های شعله است، میتونه باشه، اما ببین قلبت چی میگه، ببین احساست چی میگه. میخوای به احساست متصل باشی، به شهودت متصل باشی، مراقبه و مدیتیشن انجام بده. صبح که از خواب بیدار میشی، به محض اینکه از خواب بیدار میشی، به جای اینکه گوشی بگیری تو دستت، چشمهات رو ببند و فقط در لحظه باش. در لحظه بودن معجزه میکنه. زمانی که در لحظه هستی، الان من میخوام توی لحظه قرار بگیرم، فقط صدای خودم رو میشنوم، صدای وزش باد رو میشنوم، صدای گنجشک ها رو میشنوم و پرنده ها رو. و زمانی که توی این لحظه من قرار میگیرم، شاید برای خیلی از عزیزان باورپذیر نباشه، اما احساس میکنم دارم سفر میکنم به بعدهای دیگه و حتی خیلی جاهای این دنیا رو میبینم توی همون لحظه‌ای که شاید چند ثانیه میگذره. چیزی شبیه تلپورت که من خب تلپورت رو هم تجربهشو داشتم، وارد این مباحث نمیشم. میخوام بهتون بگم چقدر قدرت داره مراقبه و مدیتیشن. مراقبه انجام بدید، روز به روز قدرت و شهودتون بالا میبرید. توی ویدئوی قبل گفتم در رابطه با شفای چاکرای قلبتون و چاکرای چشم سومتون یه اتفاق خیلی عجیبی که برای من 2 روز پیش افتاد. گوشی موبایلم تو دستم بود، خب یه خورده حالا وزنش بالاست دیگه. بعد همینجوری که من دراز کشیده بودم تو دستم بود، داشتم ویدیو ادیت میکردم، یه لحظه ناخودآگاه، اصلا خیلی عجیب، این گوشی از دست من لیز خورد و محکم اومد این قسمت. یعنی دقیقا اینجوری من بهتون میگم اینجا خورد که این قسمت بینی من الان دست میزنم متورمم هست و زخم شد، خون اومد و این قسمت درد خیلی شدیدی داشت و متورمم هست، جوری که نمیتونم دستم بهش بزنم راحت. خیلی بد خورد توی صورتم. اما شاید خب هر کسی بود خب از دیدگاه های مختلف به این اتفاق نگاه میکرد. من فقط یه چیز فهمیدم: رویا چشم سومت روش کار کن. و اینکه میدونم یه زنگ بود برای من، یه هشدار بود برای من، چون یاد گرفتم هر اتفاقی رو خیر ببینم. و خیلی جالب بود که بعدش آپدیت روزانه هستش که توی کانال ایان اسرار جهان هستی میذارم. کانال رو تگ میکنم، عزیزای دلی که کانال رو ندارن میتونن برن
وارد کانال بشن که کانال رو هم داشته باشن. ویدیوهای آپدیت رو من اونجا میذارم و حالا ویدیوهای مربوط به جهان هستی رو هم میذارم که میخوام بیشترش کنم این ویدیوها رو به خاطر تقاضای بالا روی آپدیت های روزانه. من خب حالا آپدیت ها رو با عزیزان دل تونتون به اشتراک گذاشتم، اما خیلی جالب بودنش این بود که زمانی که این اتفاق برای من افتاد دقیقا همون موقع آپدیتی رو که من دریافت کردم همین بود که من ترجمهش کردم. آپدیت هایی رو که به اشتراک میذارم آپدیت هایی هستش که از چند تا سایت معتبره و من ترجمه میکنم به اشتراک میذارم. بعد دقیقا در رابطه با همین پاکسازی ها بود که باید پاکسازی رو انجام بدیم و این برای من خودش یک نشانه قوی قدرتمند بود. پس روی چاکرای چشم سومتون، چاکرای قلبتون تمرکز داشته باشید، روشون کار کنید. یک چیز دیگه خیلی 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 مهمه و اونم این که عزیزای دلی که میگن خب ممکنه 1 سال دیگه، 2 سال دیگه، 3 سال دیگه بخواد این اتحاد طول بکشه، ما چه کار کنیم؟ اول اینکه زندگی کنید. دوم یک چیز رو بهتون میگم حقیقت محضه، شعله شمایید، خود شما. آیا تغییر کردی؟ آیا عوض شدی؟ بعضیا میگن خیلی تغییر کردم، اما تا تو مرحله همون آزمون و خطا قرار نگیری نمیتونی به قطع بگی خود من باورتون نمیشه توی یک موقعیت آزمون و خطا قرار گرفتم و اونجا بود که من فهمیدم هنوز یک سری از اون سایه هایی که باید باهاشون کنار می اومدم یا تروما هایی که باید درمان میکردم و فکر میکردم که درمان شده، درمان نشده بود. و بعد به خودم گفتم وای رویا، عجبا، اگر هر اتفاقی میفته، اگر اینکه میگیم زمان بندی الهی دست خودمونه، دقیقا همینه. این زمان بندی الهی بستگی به خودمون، به رشد خودمون داره. یک سری چیزهایی باید تغییر کنه درون ما و تا تغییر نکنه هیچ اتفاقی نمیفته. پس انتظار نکشید، زندگی کنید، رها کنید. دیروز با یک عزیز دلی که توی مسیر جفت‌های روحی هست، حالا یک از دوستان خیلی صمیمی من هستن که از عزیزانی هستن که همدم روحی هستن که تمام اتفاقاتی که تو زندگیمون برام میفته خیلی شبیه همه، داشتیم صحبت میکردیم. یه چیزی رو که من بهش گفتم من به این نقطه رسیدم که جفت‌های اون شعله‌های دوقلو، جفت‌های روحی، مؤنث الهی گرداننده اون عروسکی هست که بند بهش وصله، عروسکایی که خودت کنترلش میکنی. مؤنث الهی اونه، مذکر همین عروسک است. این تویی که هدایت میکنی مذکر رو، این تویی که شرایط مذکر رو تغییر میدی. شاید قابل باور برای کسی نباشه و قابل پذیرش نباشه، اما این واقعیته، حقیقت محضه. بیا اینجوری فکر کن، زمانی که تو میخواستی وارد این زندگی بشی، وارد این دنیا بشی، وقتی که با شعلت قراردادت رو نوشتی، بهش گفتی من میپذیرم و قبول میکنم که مشخص کننده این مسیر باشم. رشد کردم، تو میای بالا میرسی به من. رشد نکردم، تو از من فرار میکنی. و حالا تو داری چه کار میکنی؟ تو چه موقعیتی هستی؟ رویا، تو داری چه کار میکنی؟ الان تو چه موقعیتی هستی؟ آیا حالت خوبه؟ خوشحال هستی؟ آیا وابستگی هات از بین رفته؟ آیا کودک درونت رو شفا دادی؟ انرژی زنانه و مردانه درونت رو متعادل کردی؟ منیت توی وجودت از بین رفته؟ من نمیگم انسان‌ها باید 100% کامل باشن، محاله، ما نمیتونیم ادعا کنیم که کسی کامله، اما باید تلاش کنیم که روز به روز آگاهانه تر و با احساس خیلی بهتری زندگی کنیم و هر چقدر که ما رشد داشته باشیم، بریم بالا، مذکر میاد بالا. اما تا زمانی که دارم درجا میزنم و همه حال خوبم رو، همه نشاطم و شادیم رو در گروی حضور مذکر الهی بدونم، در گروی حضور جفت روحیم بدونم، خب زندگی من همینی که الان هست و حتی ممکنه بدتر هم بشه و من به جای اینکه پیشرفت داشته باشم، پس رفت خواهم داشت و این یک واقعیته. پس عزیزای دلم، اگر مدام تاکید میشه که مراقب انرژی هاتون باشید،
فقط به خاطر اینه که رشد آگاهی شما باعث رشد آگاهی مذکر الهیتونم میشه. و چیز دیگه ای که بهش تاکید میکنم خیلی مهمه، دستکاری نکردن انرژی. اینکه من برگردم بگم خب من میخوام رشد کنم، من میخوام شاد باشم، من میخوام موفق بشم، من میخوام به مسافرت برم، من میخوام این کارو کنم اون کارو کنم، به خاطر اینکه شعله دوقلوم بیدار شه یا شعله دوقلوم برگرده. این کارا رو بکنی باز میشه همون اتصال حال خوب تو و موفقیت تو به شعله دوقلوت، که من اگر هر کاری میخوام بکنم دارم این کارا رو انجام میدم که شعله دوقلوی من بیدار شه یا برگرده. نه، زمانی تو میتونی نتیجه بگیری که هر کاری که میکنی به خاطر خودت باشه، برای لذت‌های خودت باشه. و وقتی که تو با عشق با خودت رفتار کنی، به عشق بی قید و شرط به خودت برسی و همین عشق بی قید و شرط رو نسبت به شعله دوقلوت هم داشته باشی، مطمئن باشید شرایط و موقعیت خیلی تغییر میکنه و نشونه ها رو خیلی قدرتمند حتی میتونید از شعلتون ببینید. انتظار رو بذاریم کنار. دلتنگی یک چیز طبیعیه. من دیروز داشتم با همین دوست عزیزمون صحبت که میکردم، سر بحث رو گفت خب شاید مثلا بخواد 10 سال دیگه شعله برگرده. گفتم ببین میخواد برگرده دیگه، من میخوام چه کار کنم؟ اگر بخوام بگم وای اگر برنگرده من اینجور میشم، وای من نمیتونم زندگی کنم، خب پس من چیم؟ من چه تغییری کردم؟ اگر منم که الان شاید یکی از قشنگترین آرزوهای قلبیم همین باشه که همین الان و همین لحظه شعله دوقلوی من حضور داشته باشه. اما اگر این حرف رو میزنم انقدر قاطعانه، انقدر محکم که من دارم زندگی میکنم و میخوام زندگی کنم و از زندگیم لذت میبرم، چرا؟ چون به عشق بی قید و شرط به خودم رسیدم و یکی از لازمه های اتحاد همینه، عشق بی قید و شرط به خودت و عشق بی قید و شرط به شعله دوقلوت. اعتماد به زمان بندی الهی، اعتماد به خدا، تسلیم شدن، رها بودن و دیگه کارهایی که بهتون گفتم. عزیزای دلم، لازم دونستم واقعا این ویدیو رو ضبط کنم، باهاتون به اشتراک بذارم و هر تجربه‌ای هم که داشتید، هر سوالی که کردم حتما برام بنویسید. حتما این تمرین چالش رو انجام بدید و اگر تنبلی میخواید بکنید پس هیچ توقعی از کائنات و جهان هستی و خدا نداشته باشید و حق اعتراضی ما نداریم نسبت به هیچ چیزی. زمانی که خودمون حاضر نمیشیم به خاطر خواسته های خودمون تلاش کنیم، برنامه ریزی کنیم، کائنات و جهان هستی هم هیچ کاری برای ما نمیکنه. خیلی دوستتون دارم. نظری پیشنهادی دارید برام بنویسید. اگر درخواست ویدئویی هم دارید برام بنویسید. خیلی خوشحالم میکنید که ویدیو رو لایک کنید، به اشتراک بذارید. حتی صفحه اینستا دارید، توی اینستاتون میتونید ویدیو رو شیر کنید، لینکش رو بذارید و صفحه اینستای من رو هم تگ کنید. صفحه اینستای من توی قسمت بایو هست، رویا تاروخ 1111 و هر عزیزی که استوری کنه ویدیوها رو و تگ کنه، من اون عزیز دل رو هم استوریش میکنم و در اشاعه عشق و آگاهی دست در دست هم با هم تلاش کنیم. ممنون از حمایتتون، ممنون از حضور سراسر نور عشقتون. یا حق، خدا نگهدار.